توصیه من آیه قرآنه ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لذا پیغمبر می‌فرمودن تو وقتی شهادت نصیبت بشه چجوری صبر خواهی کرد بر شهادت؟ و قلت یا رسول الله لیس هذا من مواطن الصبر، این جای صبر نیست. صبر بر امر تلخ هست، بر امر نامطلوب انسان صبر میکنه. لکن من مواطن البشرا و شکر، این از جاهایی است که باید برای اون انسان به خودش مژده بده و شکر کنه خدا. این خصوصیت امیرالمومنین، این طلب شهادت. خدا رو شکر که مردان فداکاری در زمان ما هستند و بودند و دیدیم کسان زیادی رو که در این جهت به امیرالمومنین اقتدا کردند و پیروی کردند، عاشق شهادت بودند، دنبال شهادت بودند، آرزوی شهادت داشتند و خدای متعال نصیب کرد شهادت رو. القائم المنتظر المهدی یا ابن رسول الله یا حجت الله علی خلقه یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بك الى الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا. چرا گریه میکنه؟ خیلی من و شما بتوانیم این معیت الهی رو حفظ کنیم، بدانید آمریکا که هیچ، اگر 10 برابر قدرت آمریکا هم کسانی در دنیا نیرو داشته باشن، این نیرویی که خدا با اوست بر اونها غلبه خواهد و من نصر الله من عند الله العزیز الحکیم. خدای متعال حقیقت رو و حق رو پیروز خواهد به طور قطع و یقین پیروز خواهد کرد انشاءالله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنهار یا محول الحول والاحوال حول حالنا الى احسن الحال. تبریک عرض می کنم عید نوروز به همه هممیهنان عزیزمان و همینطور به همه ملت‌های همدل و همسان و همچنین به خانواده معظم شهیدان و خانواده های جانبازان. آرزو می کنم و دعا می کنم سال بسیار خوب و مبارک برای ملت ایران باشه و امیدواریم خداوند متعال کمک کنه هم به مسئولین هم به مردم که بتوانند وظایف خودشون رو در این زمینه انجام بدن و با موفقیت انشاءالله این سال رو آغاز کنند و پیش ببرند تا آخر سال. و سلام و
ارادت و اخلاص همه ما به پیشگاه حضرت بقیت الله ارواحنا فدا. عیدتون مبارک هم میهنان عزیز.